دختر زیر سن که عاشق مرد متأهل شد و با سرنوشت دردناک روبرو شد. نویسنده فرشته غنی. سلام تقدیم میکنم خدمت همه شما شنونده های عزیز چینل افغانستان جورنال. خرسند استم که باز هم در خدمت قرار دارم. قبل از اینکه داستان را بشنوین، چینل خودتان را سابسکرایب کنید و دکمه زنگ را هم فشار بدین. و اگر میخواین داستانهای برای ما بفرستین، میتونین از طریق ایمیل آدرس afghanistanjournal@gmail.com و یا هم فیسبوک افغانستان جورنال برای ما بفرستین. آغاز داستان. دو وقت تنها 14 سال سن داشتم. پدرم به من معلم خانگی گرفته بود. خیلی دوست داشت که لسان خارجی یاد بگیرم. استاد ما شهیر نام داشت. آدم خوب و مهربان بود. یگانه کار خوبش که همیشه بر ما خوشایند بود، رفتار نیک و بجای او بود. همیشه وقت که با ما رفتار میکرد، لبش پرخنده بود. شهیر مرد جوانی بود. در حین درس بعض وقتا شوخیای خرد و ریزی هم میکرد. او میگفت اگه من به شما طوری درس یاد بدم که همیشه جدی باشم، هیچ وقت یاد نمیگیرین. شهیر همه ما دوست داشتیم. سه تا شاگردش که همیشه دور بر ما جمع می شد، ساعت درسی ما از 3 تا 5 عصر بود. من به حد او را دوست داشتم که حتی وقت ساعت درسی می رسید، در اتاق که می نشستیم خوشبویی پاش می دادم. خودم هم لباس منظم می پوشیدم. چای دم می کدم یا اگر هوا گرمی بود، جوس همیشه آماده ساخته برش می موندم. همی که استاد آمد، او را برش می آوردم تا راحت باشه. درس هم خوب میخوندم. توجهم به تمام نکات بود که او بر ما تدریس میکرد. همیشه دوست داشتم که از همه پیش باشم تا مورد توجه استاد قرار بگیرم. در وقت با آنکه نوجوان بودم، ولی زیادتر وقتا کوشش میکردم که خودم بزرگتر از سنم جلوه میدادم. نمیدانم چرا، ولی یک حس خاص نسبت به او داشتم. قلبم بر او تپید. خیلی دوست دارم نزدیکم باشه و با من تدریس کنه. من تا قبل از او مرد خوشتیپ مثل او را ندیده بودم. از این تدریس 3 سال گذشت و این 3 سال هیچ کس نفهمید که من عاشق استادم شدیم. استاد کم کم بوی برده بود، ولی غرور دخترانیم اجازه نمیداد که همه چیز واضحی به او بگویم. همیشه در قلبم نگه می داشتم. روزا به طرفش نگاه می کردم و قلبم برش می تپید. هیچ راه جز خاموشی نداشتم. در خاموشی من قلبی وجود داشت که غوغا برپا کرده بود. روزها چنان تحت تاثیرش قرار می گرفتم که دستایم می لرزید وقت کتاب را در دست می گرفتم. یک بار که خواهر برادرم خانه خالیم رفته بودن و من تنها در اتاق بودم، از ترس و استراب زیاد بازم بلرز افتادم. شهیر دستایم محکم گرفت که چی شده؟ شاید می دانست که در درونم چی اتفاق افتاده، ولی منتظر بود که خودم برش بیان کنم. وقتی دستم گرفت، او را پس دادم و با جایی که استاد بگویم گفتم شهیر چی میکنی؟ او به طرفم دید و گفت احترام چی شد؟ مرا شهیر میگی؟ استادت نیستم؟ من وار خطا شدم. گفتم نه خیر استاد، ببخشین، چون شما دفعتن دستایم گرفتین از دانم چنین چیز برآمد. استاد به ساعت نگاه کرد و گفت وقت پوره است، سبا بخیر میبینیم. گفتم درست است استاد. گفت از زبان تو نام ما زیباتر میشه، مرا شهیر بگو نه استاد. او رفت، ولی حرفش تیری بود که به قلبم خورد. شبیه یک قهرمان فیلم برم به نظر رسید که پنهانی عشق خدا تعقیب میکنه، برش فداکاری میکنه، ولی جرات نداره که عشق خدا ابراز کنه. او هم حس نسبت به من داشت. دختر جوان و زیبایی بودم، با اندام نازک و کوچک. همیشه وقت که به خودم میدیدم، باور داشتم کسی عاشقم میشه. عاقبت کسی را که من از جان و دل بیشتر دوست داشتم عاشقم شده بود. یگانه چیزی که آزار میداد این بود که شهیر طور با من رفتار میکرد که گویا طفل کوچک استم. هیچ وقت به مثل یک آدم بالغ با من رفتار نکرد. همیشه نازای بیمارت می دادیم، زیاد متوجه می بود که آزرده نشون. من دوست داشتم که مرا طوری ببینه که عشق خدا می بینه. مرا دختر جوان بپنداره، نه طفل نازدانه خانواده.
همواره به این فکر بودم که چه وقت بزرگ میشم و شبیه زنا به نظر میرسم که قلب معشوق خود را تسخیر کنم. بعض وقتها با خود فکر میکردم که حتما شعیر با دخترای جوان زیاد روبرو میشه. از این سبب بر من قدر ارزش قائل نیست. ولی یک روز که نزدیکش نشسته بودم به بهانه پرسیدن یک لغت انگلیسی خواستم قریبش برم. به من گفت کمی دورتر بشین. نزدیک شدنت مرا دیوانه می سازه. من فهمیدم که مرد سخت عاشقم است و من از خدای روز را می خواستم. شاید ای توقعاتم به مورد بودن. نباید که کار را انجام می دادم. نباید که عاشق می شدم. باید منتظر می ماندم ولی دیوانه شده بودم. بدون چشم و ابروی شعیر چیز دیگه را در نظرم نمی دیدم. عاقبت به همدیگه ابراز علاقه کردیم. شعیرم خیلی دوستم داشت. برم می گفت که دختر مثل تو در تمام دنیا ندیدیم. تو مرا چنان در دام عشقت انداختی که به هر کجای دنیا که بگریزم نمیتونم که از این عشق سر باز بزنم. او به فکر ای بود که شاید نتانه از من خواستگاری کنه، چون پدرم به او اعتماد کرده بود و دو دختر خود را نزدش میموند که زبان بیاموزه. به همین سبب او صنف ما را ترک کرد ولی مدت یک سال با هم رابطه پنهانی داشتیم. با هم در موبایل گپ می زدیم. برخ اوقات به نام بازار رفتن از خانه می برآمدم و امرای شهیر چکر می رفتم. او برم تحفه می خرید. دستم می گرفت و عشق خود ابراز می کرد. من دیوانه او شده بودم. با واقعیت که دیگر راه گریز از او نداشتم. در او زمان من 17 سالم بود. ولی شهیر مرد 26 ساله بود. با او چنان جذاب و زیبا بود که هیچ وقت نمیشد از او دوری کنم. در حقیقت ما عاشق مردایی بودم که هیکل بلند دارن. از پسرهایی که همسن و سالم بودن اصلا خوشم نمیامد. در رویاهای ما مرد با قامت بلند ظاهر میشد. به این ترتیب ما هیچ وقت از او دور شدنی نبودم. بعضی وقتا چنان پشتش دق میشدم که وقتی میدیدمش بغلش میکردم. چون من هر روز به دیدن او در خانه ما عادت کرده بودم ولی حالا ندیدنش برام سخت بود. وقتی به این حد به او وابسته شدم بالاخره پشتم خواستگار آمد. پدرم اصلا رضایت نداشت ولی من با مادرم گفتم که باید امرای پدرم گپ بزنه چون من این مرد دوست دارم. نمیتونم بدون او زندگی کنم. مادرم با پدرم گپ زد. برش گفت که این مرد خوبی است. وظیفه خوبم داره و یک عمر خانه ما آمد. بسیار آدم مؤدب و محترم است. این پیوند قبول کن. وقتی پدرم در مورد او جستجو کرد فهمید که او زن دیگه هم داره. دیگه این پیوند ما را رد کرد. من که با شهیر گپ زدم گفت او زن را مادرم به خواست خود برم گرفته. اصلا با او رابطه ای ندارم. از او نفرت دارم و من ای اولین بار است که عاشق شدیم. او زن فقط برای که از او دو اولاد دارم در خانه نگاش کردیم. در غیر او اصلا به او توجه ندارم. ما مقدارم عاشق شوم با کسی زندگی کنم که خیلی دوستش دارم. با شنیدن ی حرفا با آن که قلبم آزار دیده بود ولی او را درک کردم به او دل سوختاندم. او برم به قرآن شریف قسم خورد که خیلی عاشقم است و حتی به اندازه من اولادای خود را دوست نداره. گریه کرد و گفت اگر به تو نرسم خودم را میکشم چون در این زندگی حتی یک بارم به خواست خودم زندگی نکردیم. ما که با خودم فکر کردم به حد دوستش داشتم که حتی بازن اولش قبولش داشتم قلبم برش میتپید. او در یک نهاد کار میکرد که معاش خوب برش میدادن. مدیری یک بخش بود. از امین رو هر وقت دلش میخواست از دفتر میبرامد و کسی برش چیزی نمیگفت. مام روی خانواده این فشار آوردم که با امی آدم عروسی میکنم. اونا مجبور شدن که قبول کنن. به این ترتیب نامزدی ما صورت گرفت. در دوره نامزدی هران تحفه زیبا که بود، هران جواهرات قشنگ که میدید بر من میخرید. 5 ماه نامزد ماندیم. بعد از او عروسی کردیم. ما برای عروسی بسیار خوش بودم. به حد او را دوست داشتم که به خاطر او هر مشکل را میتونستم قبول کنم.
ازدواج با او از رویاهایم بود. کوشش کردم که انباق ما هم تحمل کنم. او گرچه بعد از عروسی مرا خیلی آزار داد، حتی اولین شبه که خانه شوهرم بودم، وقت داخل اتاق شدم، سرتختی اتاق ما را قیچی زده بود. خیلی ازم نفرت داشت. مطمئن بودم که یک روز دعوای ما صورت میگیره. با او هم کوشش میکردم که روابط خود را خوب نگه دارم. بعد از عروسی ما، خواهر کوچکم رفت به بورسیه قزاقستان و اونجا به درس خواندن شروع کرد. من حسرت زندگی اونا را میخوردم. او رویاهایی که دیده بودم هیچ برآورده نمیشد. در خانم با آن که رفتار نیک داشتم ولی همیشه مقصر شناخته میشدم. چونم باقیم کسی بود که خیلی خوب بلد بود چگونه بر دیگرا دسیسه بسازه و اونا را بدنام بکنم. حالا که من دشمنش گفته می شدم، خیلی کوشش میکرد زندگی را بر من جهنم بسازه. دعوا هم کردیم. جنجالای ما هم زیاد شد. دیگه شهیرم به اندازه قبل دوستم نداشت. متوجهم نبود. طرفداری می را نمی کرد. همیشه به سرم عصبانی می شد که چرا همراه زن اولش جنگ می کنم. او گفته بود بیشتر از اولادایم دوستم داره. ولی اتو نبود. عشق او برام مدت کوتاه بود. واقعا از این پیوند خسته شده بودم. پشیمان بودم که چرا به او باور کردم و زندگیم را برباد دادم. ولی کار بود که خودم انجام داده بودم. کسی را ملامت کردن نمی تونستم. با همه سختی ها تحمل کردم. اولاد دار شدم. اولادای انباقم بزرگتر از اولادای ما بودن. او همیشه وقت با پسر کلانش در جنگ می بود. هیچ وقت پسر و مادر با هم جور نامدن. ما بعد از اینکه اولادای ما کمی کلان شدن، خانه‌ای ما را جدا کردیم. دیگه با هم یک جا زندگی کردن نمی تونستیم. وقتی که پسر کلان انباقم با او جنگ می کرد، پیش ما می آمد و خانه ما می بود. با آن که من همیشه پسرک را نصیحت میکردم که باید حرفای مادر خود را بشنوه، ولی هم باقیم فکر میکرد که من کوشش دارم پسرش علیه او تحریک کنم. به همین سبب روابطش روز به روز هم با ما و هم با پسرش خراب شده رفت. یک بار که باز هم ایردو با هم جنگ کرده بودن، پسرک ساعت یک شب به خانه ما آمد. شیران وارخطا شده بود. او نشه کرده بود. نمیدانم کدام مواد نشاور استفاده کرده بود که حتی شهیر ما را کنارش نمیموند. داستانی بچه معلوم شد که چرا با مادرش زیاد گفتگو و دعوا میکنه. ای پسرک دختر را دوست داشته که مادرش برش گفته بود هرگز او دختر را برات نمیگیرم چون باز مثل پدرت میشی. ای بار وضعیت پسرک خیلی بد بود. شهیر او را در مهمانخانه خواباند و طرفای 3 بجه بود که دوباره به اتاق خواب ما آمد. ولی او نمیفهمم چطوری با روی جایی خوابش شب خود را غرغره کده بود و خودکشی کرد. مرگ او بر ما بسیار گزاف تمام شد. مادرش از ما شکایت کرد که ای زن به سر ما کشته. شوهرم هم گفت که کار زنم نیست. ولی مادرش گفت که کار همی زن است. بدبختی ما چی بود که صبح که میخواستم او را بر صبحانه بیدار کنم، دیدم خود را غرغره کده. روی جایی را ما از دور گلونش پس زدم. به این ترتیب دو تکه اثر انگشتای ما بود. ما را زندانی ساختم. دو وقت یک پسر 5 ساله داشتم. او هیچ وقت از ما دور نمی شد. هر قدر که پسش می زدم ولی دور نشد. او هم با ما به زندان آمد. مدت 1 سال زندانی بودم. بعدن شوهرم با سالانوال حرف زده بود. کار کرد که همه چیز دروغ ثابت شد و ما از زندان رها شدم. دوله که در زندان خیلی شوکه شده بودم، مجرمین مختلف را دیدم. همی که به خانه آمدم، انباقم نزدیکم آمد، در دستش جام آب داغ بود. وقت طرفش سیل کردم، همی آب را به طرفم ریخت. فکر کردم تیزاب به صورتم پاشید. ولی آب جوش بود. صورتم سوخت. ولی دوباره خوب شدم. از امو روز تا حالا هر دقیقه می ترسم که او نیایه و مرا نکشه. نمی فهمم با ای زن و ای زندگی که دارم چی کنم؟ پایان داستان.